خب بسم الله الرحمن الرحیم. شاگردای عزیز، امروز روز هفتم از ویندوز 10 شما هستم. از ویندوز 10 شما هستم و درس را که شما میخوانید در آکسفورد هایر ایژوکیشنال سنتر است و کسی که شما را تدریس میکنه به اسم امان الله بلخی و شماره تلفن هم 0799 740319 می باشد. اگر شما کدام سوال داشتین میتونید با ما به تماس شوین و در فیسبوک هم به اسم امان الله بلخی میتونید که شما ما را دنبال کنین. امروز ما و شما چی رو میخوانیم؟ ما و شما امروز اکاونت میخوانیم. سعی کنین ما و شما امروز اکاونت رو که زمانی که میخوانیم، اکاونت دارای 3 نوعیت است. یکیش به اسم ادمنستریتور است و دومیش کسته به نام استاندارد است و سومیش کسته به نام گست است. یا ما و شما میتونیم برای ازی چی بگیم؟ read only هم میتونیم ما و شما بگیم. پس خب است، ما و شما حالا دقیقا بالای سیتینگ کلیک کردم. زمانی که بالای سیتینگ کلیک کردیم چیکار کنیم؟ بالای اکاونت ما و شما کلیک کنیم. زمانی که اکاونت باز شد سعی کنین نوشته است که امان الله بلخی، سعی کنین لوکال اکاونت هم است اما ادمنستریتور. حالا گفته که شما چی کار میتونین کنین؟ your picture گفته که شما پیکچر انتخاب کنین. من گفتم این از این براوز، ما آمدم از کجا؟ این از این دیس پی سی آمدم از درایف دی. این از اینجا از کجا که یک عکس باشه که ما بتونیم که انتخاب کنیم. خب من گفتم که یک عکس، فکر کنین که نمی عکس خوب است. ما ایر برای چی انتخاب کردم؟ یک عکس انتخاب کردم که هم خوب نمیگه بریزی. خب خیر، مقصد شما طریقش یاد داشته باشید. گفته که create your picture. این زمینجا شما میتونین که عکس از خود بگیرین و در کجا بمانین و در امی پیکچر خود بمانید، در یعنی امی اکاونت خود. گفته something went wrong. گفته make sure that your camera is connected. خب ما کامپیوترم کامرا نداره. ایمیل یا کلندر یا کانکت، باز اینا شما میتونین که زمینجا اد اکاونت بگوین که چیکار کنین. یعنی زمین شما میتونین که اکاونت جدید بسازین. مثلا با سعی کنین اد گفته که work or school account. سعی کنین در یک کشور خارجی که از این طریق چیکار منه برای ما، مثلا در مکتب هر کاری که باشه کارخانگی و با استاد بدی و که استاد چک کنه و دیگه پاک تو کارخانگیش نوشتمونی، این از این قسمت تو میتونی نوشته کنی. ساین این گفته که sign in option. سعی کنین در نخست گفته که your account doesn't have any password. You must add a password before you can use the other sign in. خب گفته که شما در نخست پسورد خود رو چیکار کنین؟ اینجا یک پسورد بمانین. من نوشته کردم پسورد رو نوشته کردم که الله. اما در پسورد هایدنش نوشته کردم که چی؟ نوشته کردم که www. نوشته کردم که فاصله oxford.com. این ما گفتم فینیش. سعی کنین که حالا میخوایم که چنج کنم پسورد خود را. کامپیوتر ما دارای پاسورد شد. حالا اگه من کامپیوتر خود را یک بار لوگ آف کنم، باز از ما چی میخواه؟ از ما پسورد، حتما پسورد میخواه.
زمانی که من کامپیوتر روشن کنم سعی کنین در اینجا از من پسورد میخوایم. گفته که لوگین ویت د کی، گفته همراه کی. یک نوع کی هسته که با فلش میتونین شما چیکار کنین، با فلش شما دقیقاً پسورد خود رو باز کنین که او کست درسای بعدی است. و حالا گفته که نه ما میخوایم که با انظامی باز شود، ما میخوایم که مو پسورد خود رو بزنیم. یعنی ما پسورد خود را زدم، باز چی کار شد؟ امی کامپیوتر من اینه باز شد. پن گفته که create pin to use and plus password. این پن هم شما میتونین که انظامی قسمت چیکار کنین، اول پسورد قبلی خود رو بگوین و پسورد قبلی خود رو که گفتین میتونین که پن هم برای کامپیوتر خود شما چیکار کنین، انتخاب کنین و سعی کنین پیکچر پسورد. این بسیار خوب گپ است. در پیکچر پسورد در نخست چیکار کنین، اول امو پسورد قدیم خود رو بزنین. شما چیکار کنین، چوز پیکچر. انظامی قسمت شما یک پیکچر انتخاب کنین. زمانی که یک پیکچر شما انتخاب کردین که چه قسم یک پیکچر باشه، خب انظامی اینجا یک قسم پیکچر انتخاب کنیم که بسیار ساده باشه که ما بتونیم که توسط انظامو چیکار کنیم، توسط نظامو پیکچر ما شما دوباره لاگین شویم. خب ما که پیکچر از کجا پیدا کنم؟ خب یک پیکچری که یک پیکچرش نیستم. خب اینمی عکس خوب است. ما میخوایم که توسط نظامی عکس چیکار کنم، در کامپیوتر خود لاگین شوم. سعی کنین در نخست گفته که use this picture یا گفته use choose new picture. ما گفتم use this picture. ما میخوایم که نظامی تصاویر استفاده کنم. سعی کنین گفته set your گریشور. خب در نخست یک دو سه مرحله داره. سعی کنین ما گفتم اولین پسورد از من چی است؟ اولین پسورد از من انمی است که انظامی تا انمی قسمت باشه. آمد روی دوم، گفتم دومین پسورد انظامی قسمت تا انمی قسمت باشه. و سومین پسوردم گفتم که از کجا باشه، سومین پسوردم گفتم که انظامی قسمت تا انمی قسمت را باشه. حال گفته که شما چیکار کنین، گفته که start over. گفته که یک بار دیگه امی پسورد شما کلیک انتخاب کنین که امی آیا راست است یا نیست. ما گفتم دو میشه و گفتم که سه میشه. باز گفت که نه مطابقت نداره. ما چیکار کردم، گفتم که یک و دو میشه و گفتم که ایم سه میشه. باز گفت مطابقت نداره. پس بهتر است که به خاطر زمین کار باز چیکار کنیم، add picture بگیم. زمانی که گفتیم add picture ما اینجا نوشته کنم پسورد، باز اینجا چوز پسورد بگیم، می چوز فوتو. پس بهتر است امیر باز انتخاب کنم. زمانی که میره انتخاب کردم، خب حالا امی پیکچر ما انتخاب کردم. ما گفتم use this picture. ما میخوایم که انظامی تصویر استفاده کنم. خب ما گفتم که انظامی قسمت تا انمی قسمت یک و گفتم که قسمت دومش انظامی قسمت باشه تا انمی قسمت و قسمت سومش گفتم انظامی گلاس باشه تا انمی گلاس. قسمت باز گفت که دوباره تایپ کن. ما گفتم که یکش باشه و دومش گفتم که انظامی قسمت تمی قسمت باشه و سومش گفتم انظامی قسمت تمی قسمت باشه. سعی کنین گفت congratulation یعنی تبریک شما باشه. گفته you have successfully create your password. خب این گفت finish. سعی کنین ما کامپیوتر خود رو دوباره چیکار میکنم، لوگ آف میکنم. دوباره کامپیوتر خود لوگ آف شد. سعی کنین در نخست میگه که شما باید چیکار کنین. در نخست میگه که شما باید همون پسورد خود را بگین. من گفتم که اولین یک مرحله دومش گفتم انظامی قسمت تمی قسمت بوده و مرحله سومش گفت انظامی قسمت تمی قسمت. سعی کنین که کامپیوتر ما اتوماتیک
برای من باز شد. سعی کنین خب دیگه ریلیتد مثلا لاک اسکرین، مثلا تو چه قسم کامپیوتر خود را لاک کنیم، مثلا به صورت پیکچر باشه، سلاید باشه. در بالای دیم هم خب شما فکر کنم که خواندین درسای قبلی شما بوده. فقط گپ اساسی ما و شما بوده فقط سر زمین اکاونت بوده که شما چطور بتونین که یک پیکچر در اکاونت خود اضافه کنین، یک پیکچر چطور در اکاونت خود اضافه کنین. ما گفتم همین پیکچر خوبتر است، همین پیکچر آمد یه دومی، ای را گفتم جایزی باشه یا ای را گفتم جایزی باشه، گفتم ای با ای چنج شود بالا هر کدام از این که کلیک کنه باز امو عکس برای چیکار میشه، پس برای ظاهر میشه. من گفتم که یک عکس دیگر که باشه، گفتم که این قسم یک عکس باشه، گفتم چوز. سعی کنید ما اگر این خوش نامد پس بالا اینجا می کلیک کنم باز دقیقاً، یا بالا اینجا می کلیک کنم باز دقیقاً چیکار میشه، امو عکس اینجا جایگزین میشه. درس ما همینجا به پایان میرسه.